با گرمترین درودها خدمت شما بینندگان نازنین رسانه الوند آرزو میکنم هر جا که هستید و برنامه‌های ما را دنبال میکنید شاد و تندرست باشید. پری عسکری هستم. امروز 27 آبان 1398 است. گفتگوی اختصاصی خواهم داشت با بخشی از کنشگران سیاسی و از آنها راجع به قیام مردم ایران و نقش رهبران میانه در میدان مبارزه خواهم پرسید. همراه ما باشید. سلام تقدیم است به بینندگان تلویزیون و رسانه الوند. امروز ما از مبارزات آزادیخوانه و ملی مردم ایران حمایت میکنم. کانگرس ملی افغانستان اعلامیه را در حمایت از مردم ایران و قیام آزادیخوانه و انسانی مردم ایران در برابر دیکتاتوری، در برابر استبداد که در برابر فساد استادگی میکنن، میخواین کشور خود از ظلم و استبداد و وحشت افراطیت نجات بدن. کانگرس ایران حمایت میکنه چون است تا رسیدن به آزادی و انسانیت در ایران و افغانستان. ما در ضمن حال از تمام نیروهای مترقی و آزادیخواه از جمله حزب مشروطه ایران و تمام نیروهای آزادیخواه و مترقی که برای آزادی ایران مبارزه میکنند، از پیامایی که شاهزاده رضا پهلوی، یک شاهزاده آزادیخواهی که سالهای طولانی برای آزادی و عدالت رزمیده و میل زیر داره که دموکراسی واقعی به ایران برگرده و مردم ایران شخصیت انسانیشان مورد احترام قرار بگیره و مردم ایران از گروگان گروه های استبدادی که دین اسلام و وسیله قدرت و ثروت ساختن نجات پیدا کنه. کانگرس ملی افغانستان در کنار تمام نیروهای آزادیخواه و ملی که طرفدار براندازی ساختارهای افراطی مذهبی و فساد هستند قرار دارد. کانگرس ملی افغانستان به این عقیده است که ما دردهای مشترک داریم، آرزوهای مشترک داریم. ملت افغانستان و ملت ایران دردهای مشترک دارند. دردهای ما امان افراطیت مذهبی هست، امان فسادی است که مردم ما را مافیای در حقیقت مذهبی در گروگان گرفتند. ما فرهنگ مشترک داریم، زبان مشترک داریم و به خاطر نجات مردمان خود مشترکاً به مبارزه رستاخیز ملی ادامه میدیم. در عقب شما مردم ایران، تمام نیروهای آزادیخواه و ملی و مدافع حقوق بشر که در افغانستان است و در ایران است و در منطقه است قرار داره. شما میبینید که موجی از مبارزات آزادیخوانه و ملی در منطقه آغاز شده. شما در لبنان میبینید، در عراق میبینید، همه ایشان افراطیت مذهبی را نشان گرفتن. چی افراطیت مذهبی شیعه است، چی سنی است. اینا نشان گرفتن نظامای ایدئولوژیک، نظامایی که تعصبات قومی، تعصبات مذهبی، تعصبات طبقاتی دامن میزنن و میخواین دیکتاتوری ایجاد کنن، میخواین ملت های ما را غارت کنن، میخواین که وسیله شون برای تجاوز گروه های مختلف خارجی برای غارت مملکت های ما. بناهن ما در کنار مردم ایران، در کنار مردم آزادیخواه ایران که میخوای استبداد و دیکتاتوری شکست بدن و راه آزادی و عدالت در مملکت خود باز بکنن قرار داریم. همین طور نیروهای آزادیخواه و ملی ایران در کنار مردم افغانستان پیوسته قرار داشته، پیوسته از آزادی و عدالت و حقوق بشر در کشورهای ما حمایت. من مطمئن هستم که اتحادهای سالم ملی شما، اتحادهای سالم منطقه‌ای و جهانی ما را به سوی آزادی، به سوی عدالت و حاکمیت قانون میبره که راه به سوی برابری واقعی در کشورهای ما باز شود، راه به سوی مدرنیزه باز شود، راه به سوی ترقی باز شود و کشورهای ما از بنبست‌های اقتصادی و سیاسی و وحشت افراطیت مذهبی نجات پیدا کند. پیروز باشد آزادی در افغانستان، در ایران و منطقه. همه نیروهای آزادی خواه و طرفدار انسانیت در کنار هم قرار دارند و مبارزه میکنن با مو شرافت و تعهدی که دارن برای مردم خود، برای اهداف و ارزش‌های ملی و انسانی خود. با همین تعهد دست به دست هم میتن، در کنار شما قرار دارن. هم نیروهای آزادیخواه ملی افغانستان در داخل کشور و خارج کشور و هم نیروهای آزادیخواه ملی ایران در داخل کشور و خارج کشور در یک همبستگی قانونمند هستند. قیام آزادیخوانه شما را حمایت میکنن. تصور ما و تجربه ما است که آزادی برای ایران و افغانستان نزدیک شده، زیرا
ملت ایران و ملت افغانستان درد و رنج کافی را از افراطیت مذهبی و مافیایی که ملت‌های ما را در گرم گرفتن و طور کافی آگاهی حاصل کرده، بنابراین با یک اتحاد قانونمند ملی و آزادخواهانه داخلی، منطقوی و بین‌المللی راه را به سوی آزادی و انسانیت در مملکت‌های خود باز می‌سازیم. پیروز باشید، پیروز باشد قیام مردم ایران و پیروز باشد مبارزات آزادخواهانه مردم افغانستان و منطقه به سوی آزادی.